جوان نشستند روی صندلی تره بار. از رنگ لباسشان مشخص است که برای یکی از همین غرفه ها کار می کنند. همان که هم سیب زمینی و پیاز دارد، هم میوه و هم سیفیجات. معمولا در هر بحرانی اینجا جمعیت از کول هم بالا می روند. اما این بار شرایط فرق دارد. بعد از حمله اسرائیل خیلی ها تهران را ترک کردند. یکی از جوانها از دور مرا دید و چیزی گفت که نفهمیدم. کمی جلوتر رفتم و پرسیدم چی؟ دوباره پرسید. میگم از تتلو چه خبر؟ وسط این انفجارها و موشکها داستان تتلو رو کامل فراموش کرده بودم. برخلاف من دخترم صدایش را دوست داشت. پسر جوان دوباره ادامه داد. تتلو یادتونه قرار بود اعدامش کنن. الان کجاست؟ لبخند سردی زدم و شانه هایم را بالا انداختم. آن یکی که موهایش فرفری بود سرخوشانه خندید و گفت یه عده میگن تو این شلوغی ها فرار کرده از زندان. اینترنت هم نداریم چک کنیم، ولی دیگه هیچکی سراغشو نمیگیره. راست میگفت. تیتر خبرها مثل آدم ها هستن. مدتی نفس میکشند و زندن. بعد میمیرند و دیگر کسی حتی پیگیرشان هم نمیشود. چند قلم خرید کردم به اندازه نیازم. ناگهان چشمم به زنی افتاد که لباسش کمی کهنه بود. او کیسه گوجه فرنگی له شده‌ای در دست داشت که مدام از چشم دیگران پنهانش می‌کرد. زیر چشمی دنبالش کردم. در بین غرفه‌ها به دنبال محصولات خراب یا ناچندان سالم با قیمت ارزان‌تر می‌گشت. دلم می‌خواست از اندک پول باقی مانده حقوق ماه قبلم کمکی به او بکنم. اما نمی‌دانستم چطور موضوع را مطرح کنم. جلوی صندوق که کمی خلوت شد جلو رفت و مشغول چانه زدن شد. صندوقدار گفت اون زردآلوها رو کیلو 50 بهت میدم. آلبالو هم که کیلو 90 تومنه. ما الان این له شده ها رو کردیم کیلوی 40 تومن. من به شما 10 تومن دیگه هم تخفیف میدم که بشه 30. خوبه؟ برو باهاش مربای آلبالو درست کن. صدای زن آرامتر از صندوقدار بود و تعداد اسکناس‌های 10,000 تومانی توی دستش هم کمتر از 4 تا. مرد میان سالی جلو آمد. انگار او هم مثل من از دور این صحنه را زیر نظر داشت. با سر اشاره‌ای به صندوقدار کرد. جمله‌ای بین زن و آقای صندوقدار رد و بدل شد. زن بدون آنکه پولی بدهد کیسه ها را برداشت و رفت. مرد میان سال همه چیز را حساب کرد. هم کیسه خودش را، هم خریدهای آن زن را. چقدر دلم می‌خواست این کار را من انجام می‌دادم. نوبتم که رسید از صندوقدار پرسیدم این روزا چقدر آدم اینطوری میان اینجا که پول کافی برای خرید ندارن؟ صندوقدار گفت میان، کم کم دارن بیشترم میشن. بعضی از اینا شوهراشون کارگر روزمزدن. حالا تو این روزا از کار بیکار شدن و جیبشون خالیه. ما هم اینجا کارگریم. تا یه حدی میتونیم کمکشون کنیم. هرچه چشم میاندازم مرد میان سال خیر را نمیبینم. شاید اصلا آمده بود تا به آن زن کمک کند و بعد در همان خلوتی تره بار گم شود. یکو به یاد آن دو جوان در غرفه میوه و سبزی افتادم. برگشتم و نگاهشان کردم. دلم میخواست درباره تتلو یک خبر واقعی خوب به آنها بدهم، ولی چه میتوانستم بگویم؟ مدتی روی پله‌ای که در محوطه بود نشستم و هر فرد در حال رفت و آمدی را که در قاب چشم من میآمد تماشا کردم. آدم‌هایی با نگاه‌ها، غم‌ها، شادی‌ها و نیازهای گوناگون، کسانی که اغلب دیده و شنیده نمی‌شوند و طبعاً کسی آنها را درک نمی‌کند. حالا تو این شرایط جنگی حسی در من جوانه زده، حسی که می‌خواهد آدم‌های پشت دیوار را بهتر ببیند و بهتر بفهمد.